مسئله 3C. توی این مسئله یک خرپا داده شده که 4 تا نیروی L بهش وارد میشه. میگه اگر از وزن این اعضای این خرپا صرف نظر بشه، عکس‌العمل تکیهگاه ها رو پیدا بکنید و این دو تا تکیهگاه رو و آیا این عکس‌العمل ها به طول اعضای این خرپا ربطی داره یا نه. خب عکس‌العمل تکیهگاه اینجا تکیهگاه غلطکی داریم، پس یه دونه آی وای اینجا خواهیم داشت. اینجا هم یه تکیهگاه پینی داریم، یه دونه دی وای داریم، یه دونه دی ایکس خواهیم داشت. خب برای اینکه عکس‌العمل ها رو پیدا بکنیم میایم از روابط خودمون استفاده میکنیم، روابط استاتیک. اولین رابطه سیگما اف ایکس برابر با 0. در جهت x یه نیرو به سمت چپ داریم، مقدار L یه نیرو هم به سمت راست، پس یکی از عکس‌العمل ها به دست میاد. dx مقدارش هست L. برای محاسبه dy و iy میایم از روابط دیگه استفاده میکنیم، یعنی مینویسم سیگما fy برابر با 0. در جهت y چی داریم؟ یه dy و یه iy به سمت بالا داریم، پس مینویسم iy به اضافه dy به سمت بالا و 1 و 2 و 3 تا دونه نیرو هم به سمت پایین داریم، پس برابر با 3L. پس یه L به سمت بالا، پس آی وای و دی وای به سمت بالا و 3 تا نیرو هم به سمت پایین داریم. خب این رابطه 2 تا مجهول داخلش هست، آی وای و دی وای، نمیشه حلش کرد. پس میریم سراغ رابطه سوم خودمون. رابطه سوم سیگما ام حول نقطه دی گشتاور بگیریم که دی وای و دی ایکس حذف بشه، این ال هم حذف بشه، این 3 تا از نیروها حذف میشه اگر حول نقطه دی گشتاور بگیریم. پس حول نقطه دی برابر با 0. ساعتگرد رو مثبت میگیرم، پاد ساعتگرد رو منفی. خب برای گشتاور گیری ما نیاز به طول داریم، پس بریم طول ها رو پیدا بکنیم. اول بیایید فرض کنیم که این ضلع مثلث، این ضلع خرپا آ باشه. چون زاویه ها 60 درجه هست، این زاویه این بالا هم قطعا 60 درجه هست، مثلث متساوی الاضلاع میشه، پس این طول هم میشه آ، این طول هم میشه آ. خب توی این مثلثی که اینجا داریم یکی از زاویه ها 30 درجه هست، اینجا هم 90 درجه خواهد بود. چرا 90 درجه است؟ چون این 30 این طرف هم 60، پس زاویه اینجا 90. بعد توی مثلث قائم الزاویه که یکی از زاویه ها 30 درجه هست، ضلع روبرو به زاویه 30 درجه نصف وتره، یعنی این بایستی 2a باشه مقدارش، پس مقدار اینجا هم a خواهد بود. خب اگر مقدار این ضلع DEA باشه، پس این طول می شود a کوسینوس 30 درجه و این طول یعنی فاصله L تا پایین می شود a کوسینوس 30 درجه ضرب در کوسینوس 60 درجه. چرا؟ چون اینجا این زاویه 60 درجه هست و توی این مثلث اگر نگاه بکنید وقتی وتر آ کوسینوس 30 مقدارش، این طول می شود آ کوسینوس 30 ضرب در کوسینوس 60. خب ابعاداندازه ها پیدا شد، پس میرم حالا مقادیر رو حساب میکنم. گشتاور حول دی دارم میگیرم. خب میشه یه دونه دی وای ضرب در بازوش که بازوش میشود 2a به سمت ساعتگرد، پس دی وای ضرب در 2a. دیگه ساعتگرد چیزی نداریم، پس همه پاد ساعتگرد رو میبرم اون سمت تساوی میشه L ضرب در بازوش، پس L ضرب در 2a. یه L دیگه اینجا داریم که خب این L میاد وسط، این قرار میگیره، این قسمت نیم آ هست و فاصلش تا بازو میشه 1 و نیم آ. نیم آ به اضافه 1 میشه به اضافه L ضرب در 1 و نیم آ به اضافه این نیروی L که هست L ضرب در بازوش هم شد آ کوسینوس سی کوسینوس سی کوسینوس 60 درجه. خب برای سادگی همین اول میایم و این آها رو از طرفین حذف میکنیم، پس اینجا هم 2a بوده، پس واقعا نیروها یا عکس‌العمل هایی که به تکیهگاه وارد میشه ارتباطی به اعضای این خرپا نداره، به شرطی که زوایا این مقادیری باشه که توی شکلشون داده شده. خب پس میشه 2 تا دی وای
سمت چپ برابر با سمت راست یه 2L داریم، یه 1.5L می شود 3.5L به اضافه با اینجام کوسینوس 30 ضرب در کوسینوس 60 داریم، پس به اضافه کوسینوس 30 ضرب در کوسینوس 60 میشه 3/93 صدم 3/93 صدم و خب از این رابطه میتونیم دی وای رو حساب کنیم. دی وای میشه 3/93 تقسیم بر 2 میشود 1/96 صدم ال. این مقدار اینجا هم الش رو فاکتور بگیریم از همه، اینجا هم مقدار 3/93 بوده، پس جواب می شود دی وای میشه 1/96 صدم ال. حالا میتونیم دی وای رو جایگذاری کنیم توی این رابطه. آی وای به اضافه با 1/96 صدم ال می شود 3L، پس آی وای می شود 3 منهای 1/96 که میشه 1/033 صدم ال. پس این هم مقدار آی وای. مقدار آی وای به دست اومد، مقدار دی ایکس و دی وای هم به دست اومد.